به نام خدا. سلام، شاهین هستم از کانال گرافی با یه آموزش فتوشاپ دیگه در خدمت شما دوستان عزیزم هستم. اگه کانال منو سابسکرایب نکردی لطف فرمایید کانال منو سابسکرایب کنید، آموزش‌ها رو دنبال کنید. امروز میخوام بهتون آموزش بدم چجوری تتویی روی بدنتون رو حذف کنید. برای این کار ابتدا با ابزار لسو من دور تتو رو سلکت میکنم. به این صورت از منوی سلکت مودیفای و اکسپند مقدار 5 پیکسل بهش اکسپند میدم که نواحی سلکت منو عریض‌تر بکنه. بعد از منوی ادیت گزینه فیل رو میزنم. دقت کنید که اینجا روی کانتنت اویر باشه حتما و اوکی میکنم. خب همینجوری که میبینین تتو از بین رفت. اگه موقع فیل دیدین که یه مقداری کارتون خراب شده و چیزای جا مونده، میتونید از ابزار استمپ استفاده کنید و اون قسمت ها رو یه مقدار استمپ بزنید که حالت طبیعیشو به دست بیاره. به این صورت این هم قبل و بعد کارمون کاملا تتو از بین رفت. خب امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.